فدای دل هم از باز جان دلدار عشق منو میدرسم ای قشنگتر از بعضی تنها تو کوچه بچه های بهر دوستن و عشق منو میدرسم عشق منو میدرسم The sun, the still waters of day reach so my soul, but I can't. واقعا
فکر میکنم فاکس بله مامان داخل پاساژ چند بعد آخرم رفتیم پایین
اینجا یادت بعد اینکه حسابی شال داخل کوچه منو تنها جا میذاره خاطره مثل یه پیچم میپیشه رو تن خستم دیگه حرفی که ندارم دل به خلوت تو بستم دل به خلوت تو بستم حالا راه تو دوره Thank you.